با وجود این پیشرفت‌های عجیب و غریب هوش مصنوعی که این روزا داریم می‌بینیم، یه سوال خیلی مهم همچنان بی جواب مونده. آیا ممکنه یه روزی هوش مصنوعی به آگاهی برسه؟ یعنی ممکنه از وجود خودش باخبر بشه و احساساتی مثل خشم و نفرت، درد و لذت یا ترس و شادی رو تجربه کنه؟ کار امروزمون بررسی این موضوع جالبه، ولی یه مهمون خیلی خوبم داریم. خانم مریم صادقی دارای دکترای هوش مصنوعی و پردازش تصویر. اگه دوست دارید همیشه در جریان تازه‌ترین اخبار و آموزش‌های هوش مصنوعی قرار بگیرید، حتما عضو کانال خوبش بشید که لینکش تو بخش توضیحات یا دیسکریپشن هست. اول بریم صحبت‌های ایشون رو بشنویم در مورد ماهیت و انواع هوش مصنوعی. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. یه شرکت پیشرو در تولید سنسورهای دقیق و قابل اطمینان. سنسورهای فیوتک همه جا هستن. اندام‌های مصنوعی، ابزار پزشکی، ساعت‌های هوشمند، ربات‌ها، کاوشگرای فضایی و خیلی موارد دیگه. برای اطلاعات بیشتر به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. ببینید طبق یک نوع دسته‌بندی که به موضوع این ویدیو مربوط میشه، کلاً دو نوع هوش مصنوعی داریم. نوع اول هوش مصنوعی محدود یا باریک یا نرو ای آی. نوعی از هوش مصنوعی که فقط توی یک یا چند وظیفه خاص خوب عمل میکنه. نمونه‌هاش مثلا وقتی یک سیستم تشخیص چهره توی موبایل شما چهره شما رو تشخیص میده و موبایلتون رو آنلاک میکنه، یا مثلا وقتی توی یک فروشگاه آنلاین شما یک محصولی انتخاب میکنید، پایینش میاد محصولات مشابه رو بهتون پیشنهاد میده. اینا همشون مدل‌های هوش مصنوعی محدود هستن. مدل‌های هوش مصنوعی محدود همون و فقط همون کار به خصوصی که بهشون یاد داده شده و بهشون سپرده شده رو به خوبی میتونن انجام بدن. یعنی هوش مصنوعی محدود توانایی فکر کردن و یاد گرفتن فراتر از اون چیزهایی که بهش یاد دادیم رو نداره. مثلا مدل سیری که تو موبایل‌های آیفون هست میتونه جواب سوالای شما رو بده، میتونه به شما بگه هوا چطوره، یه چیزی رو براتون سرچ کنه، اما دیگه نمیتونه یک مقاله بنویسه یا نقاشی بکشه. یا مثلا مدلی که برای تشخیص تومور توی تصاویر MRI مغز ترین شده و آموزش دیده، دیگه تو بقیه تصاویر پزشکی غیر از مغز هیچ کاری از دستش بر نمیاد. اما دسته دوم هوش مصنوعی عمومی یا جنرال ای آی بهش گفته میشه. این هوش مصنوعی قوی نوعی از هوش مصنوعیه که توانایی انجام وظایف مختلفی رو داره و حتی از یه چیز خاصی که روش آموزش دیده میتونه استفاده کنه توی یه چیز دیگه ازش استفاده کنه. مشابه هوش انسانی. هوش مصنوعی عمومی میتونه به طور مستقل فکر کنه، یاد بگیره و توی طیف بزرگی از موقعیت‌ها تصمیم گیری کنه. البته این نوع هوش مصنوعی هنوز ساخته نشده، در مرحله تحقیقات و بشر برای پیدا کردن راههایی برای ساختشه. حالا هوش مصنوعی به طور کلی چیزی جدیدی نیست، دهه‌هاست داره روش کار میشه و توی کارهای مختلف ازش استفاده میشه. اما تقریبا چند سالیه که بین عموم مردم خیلی پررنگ‌تر شده. اون هم به خاطر ظهور مدل‌های قدرتمندی مثل جی پی تی ها و کلاً LLM ها که مدل‌های زبانی بزرگ هستن که چون اولاً خیلی قوی‌تر از قبل عمل میکنن، دوما شرکت‌هایی مثل اوپن ای آی اونها رو در قالب ابزارهایی گذاشتن که عموم مردم بتونن ازش استفاده کنن. قوی‌تر شدن ناگهانی مدل‌های هوش مصنوعی به چند دلیل و همزمانی این دلایله. اگه بخوایم خیلی ساده بگیم، مدل‌های هوش مصنوعی یک شبکه عظیمی از نورون‌های مصنوعی هستن. میشه بهشون به چشم شبکه عظیمی از گره‌هایی نگاه کرد که با پارامترهای قابل تنظیم به هم وصلن و وقتی ما از اونا بخوایم یه چیزی رو یاد بگیرن، این شبکه عظیم با تنظیم پارامترهای خودش یه الگوی پیچیده‌ای میسازه که میتونه اون مسئله به خصوص رو یاد بگیره. حالا هرچی این شبکه بزرگتر باشه و داده بیشتری بگیره، بهتر و بیشتر یاد میگیره و قوی‌تر میشه. اما در عوض سخت افزار و قدرت پردازش خیلی بالاتری هم میخواد. حالا امروزه با پیشرفت سریع تکنولوژی و سخت افزار، به خصوص چیپ‌های الکترونیک پردازشی، قابلیت ساخت مدل‌های هرچه بزرگتری و آموزش دادن اونها رو منبع خیلی عظیمی از داده ها که اینترنت اون رو بر ما فراهم کرده امکان پذیر شده و این قوی شدن ناگهانی مدل های هوش مصنوعی باعث شده بین محققین بحث های زیادی مطرح بشه در مورد تاثیرش تو آینده بشر، اینکه چگونه و چقدر باید تحت کنترل باشه و اینکه آیا هوش مصنوعی آگاهی داره یا نه. این همون سوالیه که ما تو این ویدیو میخوایم بهش بپردازیم. اما قبل از اینکه بررسی کنیم ببینیم آیا هوش مصنوعی آگاهی داره یا نه، اول بیایم ببینیم اصلا آگاهی چی هست.
از هزاران سال پیش آگاهی یا کانشسنس برای ما یه معمای خیلی بزرگ بوده. فیلسوفایی مثل دکارت معتقد بودن منشأ آگاهی خارج از بدن ماست، چیزی که نمیتونیم با قوانین این دنیا توضیحش بدیم. دیوید چالمرز، فیلسوف استرالیایی، نظرش اینه که آگاهی یکی از ویژگی‌های بنیادی جهان ماست، یه چیزی مثل فضا و زمان و جرم. دانشمندان نگاه علمی‌تری به این پدیده دارن. معتقدن آگاهی فقط حاصل فعالیت‌های نورون‌های مغزه. اما واقعاً چه چیز عجیبی داره که اینقدر ناشناخته است؟ موجودی که آگاهه چند تا ویژگی مهم داره. یکیش خودآگاهیه که این خودش تقسیم میشه به 2 حالت مختلف، ساده و پیشرفته. موجودی که خودآگاهی ساده داره خودشو به عنوان یه هویت مستقل میشناسه. میگه من اینجام، هر کاری هم که بخوام میتونم مستقل از بقیه انجام بدم. آزمایش جالبی به نام تست آینه نشون میده خودآگاهی ساده حتی توی بعضی از حیوانات هم وجود داره. توی این آزمایش اول حیوان مورد نظر رو بیهوش میکنن تا چیزی نفهمه، بعدش روی قسمتی از بدنش که تو شرایط عادی خودش نمیتونه ببینه یه علامت قرار میدن. مثلا یه برچسب میزنن روی پیشونی یا زیر گلوش. حالا وقتی به هوش اومد میذارنش جلوی یه آینه. اگه حیوان با دیدن این علامت سعی کنه از روی بدنش پاکش کنه، یعنی میدونه چیزی که داره داخل آینه میبینه خودشه، نه یه موجود دیگه. وگرنه تلاشی برای کندن اون علامت از روی خودش نمیکرد. حیوانایی که از این آزمایش موفق بیرون اومدن، میمون‌هایی مثل شامپانزه ها و بونوبوها بودن، به اضافه فیل و دلفین و بعضی از کلاغا. بقیه حیوانات معمولاً با دیدن خودشون داخل آینه یا هیچ واکنشی نشون نمیدن یا رفتارهای پرخاشگرانه دارن. حس میکنن یه موجود دیگه وارد قلمروشون شده. البته این روش ایرادهایی هم داره. به نظر میاد بعضی از حیوونا شکلای دیگه‌ای از خودآگاهی دارن که آزمایش آینه برای تشخیصش مناسب نیست. مثلا سگ‌ها و گربه‌ها با اینکه خیلی وقتا نمیتونن تصویر خودشون رو توی آینه بشناسن، اما بو یا صدای خودشون رو میفهمن. حالت دوم خودآگاهی پیشرفته است که بهش خودآگاهی بازتابی هم میگن. برخلاف حالت ساده که فقط میتونه خودش رو از بقیه تشخیص بده و به عنوان یه هویت مستقل در نظر بگیره، موجودی که خودآگاهی پیشرفته داشته باشه میتونه افکار و رفتارهای خودش رو تجزیه و تحلیل کنه. مثلا برای خودش ارزش‌ها و هدف‌هایی در نظر میگیره و تلاش میکنه بهشون برسه. سعی میکنه اخلاق بهتری داشته باشه، تصمیم‌های بهتری بگیره. تأثیر رفتار خودش روی بقیه رو بررسی میکنه تا روابط بهتری باهاشون داشته باشه. همونطور که میبینید این شکل پیشرفته از خودآگاهی رو فقط ما انسان‌ها داریم. حتی بچه‌های ما که هنوز از نظر مغزی و عقلی رشد کافی نکردن، اون شکل ساده خودآگاهی رو دارن و میتونن خودشون رو داخل آینه تشخیص بدن، ولی مثلا نگران آینده نیستن یا حسرت گذشته رو نمیخورن یا براشون اهمیتی نداره که بقیه در موردشون چی فکر میکنن. بنابراین خودآگاهی پیشرفته‌شون هنوز رشد نکرده. بعد از خودآگاهی، ویژگی دوم یه موجود آگاه ادراک یا پرسپشن هست. یعنی باید بتونه اون اطلاعاتی رو که از طریق حواس مختلف مثل بینایی و بویایی و شنوایی و این چیزا دریافت میکنه، پردازش کنه تا یه تصویر یا تجربه ذهنی از محیط اطرافش به دست بیاره. بتونه محیط خودش رو درک کنه. مثلا من نوری که از اشیای اطرافم بازتاب میشه رو با چشمام میگیرم و مغزم این اطلاعات رو پردازش میکنه. در نتیجه من درک میکنم که الان اینجا توی این مکان قرار گرفتم. خب واضحه که ادراک فقط محدود به ما انسان‌ها نیست. بین حیوانات هم وجود داره. سومین ویژگی یه موجود آگاه داشتن احساساته. توی متنای فلسفی بهش میگن ذی‌شعور بودن، صاحب شعور و احساس بودن. همچین موجودی میتونه احساساتی مثل درد، لذت، ترس، شادی یا چیزای دیگر رو به صورت آگاهانه تجربه کنه و نسبت بهش واکنش نشون بده. باز این یکی هم فقط مخصوص ما نیست. خیلی از حیوانات هم میتونن درد و ترس و لذت رو تجربه کنن.
خب حالا که آگاهی رو تعریف کردیم، بیایم ببینیم که هوش مصنوعی الان تو چه سطح و مرحله قرار داره. بذارید تو 2 بخش بهتون توضیح بدم. یک بار از منظر مدل‌های پردازش تصویر، یک بار از منظر مدل‌های پردازش زبانی. مدل‌های پردازش تصویر یعنی مدل‌های هوش مصنوعی که با تصاویر سر و کار دارن. مثلا کارهایی از جمله تشخیص افراد و ماشین‌ها توی تصاویر و ویدیوها، مشخص کردن تومور توی تصاویر MRI مغز یا حتی تولید تصویر از روی متن. اینا کارهایی هستن که 10 سال پیش حتی تصورش هم نمیشد. اما یک مدل هوش مصنوعی پردازش تصویر چطور یاد میگیره که مثلا یک تومور رو روی تصویر MRI مغز تشخیص بده؟ روش کار اینه که یک مدل هوش مصنوعی با معماری خاص رو روی چندین صد یا چندین هزار تصویر MRI مغز که قسمت تومورش توسط پزشکای متخصص علامت گذاری شده آموزش میدن. این مدل خودش با تنظیم پارامترهای خودش این توانایی رو در خودش ایجاد میکنه که بتونه الگوی چیزی که باعث شناخت تومور مغز میشه رو یاد بگیره و از این به بعد خودش بتونه روی تصاویر جدید که قبلا ندیده درست مثل یک پزشک متخصص مغز تشخیص رو انجام بده. و الان دیده میشه که مدل‌های هوش مصنوعی با دقتی هم‌اندازه و در بعضی موارد بیشتر از یک متخصص انسانی اون وظیفه‌ای که بهشون سپرده شده رو انجام میدن. اما همونطور که گفتم این مدل‌ها باریک یا محدود هستن، یعنی تنها همون وظیفه‌ای که بهشون سپرده شده رو میتونن انجام بدن. مدل‌های تولید تصاویر از روی متن یک مقدار متفاوتن، اما نه خیلی متفاوت، چون این مدل‌ها یاد گرفتن چطور کلمات رو به رنگ‌بندی‌های پیکسل یا ترکیبات مختلف روی پیکسل‌های تصاویر تبدیل کنن به طوری که ترکیب این پیکسل‌ها معنادار باشه و هماهنگ با اون پرامپت یا جمله‌ای که شما بهش میدید باشه. پس باز هم این مدل فقط یک تابع پیچیده برای تبدیل کلمات به پیکسل‌های تصاویر خروجی رو یاد گرفته. حالا بریم سراغ مدل‌های پردازش زبان یا گفتار که بحث داغ این روزهاست، مثل GPT ها و کلود که انقدر خوب حرف میزنن، متن تولید میکنن، شعر میگن، ترجمه میکنن و که واقعا باورش سخته که یک آدم اون پشت ننشسته و این متن‌ها رو تولید میکنه. مدل‌های پردازش زبان هم شبکه عصبی مصنوعی عظیمی هستند که روی تعداد زیادی داده آموزش داده شدن. تعداد زیاد داده یعنی چندین تریلیارد کلمه که از سرتاسر اینترنت و کتاب‌ها و منابع مختلف جمع‌آوری شده. روش اصلی کار این مدل‌ها به زبان خیلی ساده اینه که اینا میان بر اساس چیزی که شما ازش خواستید و بر اساس چیزی که تا الان گفته کلمه بعدی رو حدس میزنه و بعد کلمه بعدی و بعدی. این متدها و مدل‌های حدس زننده کلمه‌های بعدی چیزیه که دهه‌هاست داره روش کار میشه و با پیشرفت مدل‌ها و ابتکارات جدید هر روز داره بهتر و قوی‌تر میشه در روشی که حدس میزنه کلمات بعدی رو، تا جایی که انقدر خوب شده که مدلی مثل GPT میتونه تست تورینگ رو پاس کنه. تست تورینگ تست مهمیه که جلوتر آرانتیک توضیحش میده. حالا با این توضیحاتی که بس هوش مصنوعی حال حاضر و نحوه کارشون گفتم، میشه با اطمینان گفتش که هوش مصنوعی های حال حاضر آگاهی ندارن، چون در حال حاضر یک مدل زبانی حتی اگر ابراز احساسات هم بکنه، به خاطر اینه که اون جمله یا متن به خصوص رو یک جایی تو متن‌هایی که روش ترین شده و آموزش دیده و حالا میدونه که تو اون موقعیت خاص باید از این جمله استفاده کنه و نه به خاطر اینکه واقعا اون حس رو داره تجربه میکنه. حتی یک محققی به نام بنجیو همراه با تیمش بعد از بررسی تئوری‌های مختلف درباره آگاهی یه مقاله منتشر کردن به نام آگاهی در هوش مصنوعی که توی اون با بررسی پارامترهای مختلف نتیجه گیری کردن که هوش مصنوعی حال حاضر آگاهی ندارن. اگرچه گفتن که از نظرشون از نظر فنی هیچ مانعی هم وجود نداره که در آینده هوش مصنوعی بتونه به آگاهی برسه. اما فعلا خیلی جلوتر نریم. اول ببینیم تست تورینگ و آزمایش جالب اتاق چینی چیه. یکی از شناخته شده ترین آزمون‌های هوش مصنوعی معروف به آزمون تورینگ. قبلا در موردش صحبت کردم ولی امروز یه مقدار بیشتر وارد جزئیاتش میشیم. سال 1950 آلن تیورینگ، ریاضیدان انگلیسی، داخل یکی از مقاله‌هاش آزمایش جالبی رو معرفی کرد که باهاش میتونیم هوشمند بودن یه ماشین یا کامپیوتر رو تشخیص بدیم. این آزمایش 3 تا شرکت کننده داره داخل اتاق‌های جدا از هم.
یه انسان پرسشگر به اضافه یه 2 تا پاسخ دهنده که یکیشون انسانه، یکیشون کامپیوتر. پرسشگر سوالای خودشو از طریق یه رابط متنی میپرسه، جوابش هم همون جوری دریافت میکنه. یعنی با یه سیستمی شبیه همین SMS یا پیامک در ارتباطن. اگه پرسشگر با دیدن جوابها نتونه تشخیص بده که کدومشون مال انسانه، کدومشون مال ماشین، میتونیم به این نتیجه برسیم که اون ماشین هوشمنده. این چیزیه که خیلی وقتا برای توضیح آزمون تورینگ گفته میشه، ولی درست‌ترش اینه. وقتی این آزمایش رو برای تعداد زیادی از پرسشگرها تکرار کنیم، اگه حداقل 30% فریب بخورن و فکر کنن جوابای اون ماشین از طرف یه انسان واقعی داره میاد، اون وقته که ماشین آزمون تورینگ رو با موفقیت پاس کرده. پس حداقل باید 30% پرسشگرها رو فریب بده، نه همشون. خب تا حدود 60 سال بعد از نوشته شدن این مقاله، هیچ برنامه کامپیوتری نتونست آزمون تورینگ رو با موفقیت پشت سر بذاره. تا اینکه سال 2014 برنامه‌ای به نام یوجین 33% از پرسشگرها رو قانع کرد که جواباش از طرف یه انسانه. پس به عنوان اولین ماشین هوشمندی شناخته شد که تونسته آزمون تورینگ رو پاس کنه. با این حال خیلی‌ها معتقدن این برنامه طوری نوشته شده که طرف مقابلش رو با استفاده از شوخی و طنز میپیچونه. برای همین نمیشه با اطمینان کامل گفت که این آزمون رو قبول شده. اما همین اواخر یعنی جون 2024 دانشمندای دانشگاه کالیفرنیا اعلام کردن که توی آزمایش چت جی پی تی هوش مصنوعی معروف حدود 50% پرسشگرها رو قانع کرده که دارن با یه آدم واقعی حرف میزنن. برای همین الان خیلی‌ها معتقدن چت جی پی تی اولین هوش مصنوعیه که تونسته آزمون تورینگ رو پاس کنه. هرچند بازم یه عده‌ای مخالف این نتایجن، چون وقتی این مکالمه‌ها پیچیده‌تر و طولانی‌تر میشن، خیلی از پرسشگرها تشخیص میدن که طرف مقابلشون چت جی پی تیه، نه یه انسان واقعی. ولی خب این مشکل هم قطعاً در آینده برطرف میشه. باید ببینیم جدیدترین ورژن جی پی تی که تازگی‌ها منتشر شده چه رفتاری از خودش نشون میده. مریم توی یکی از ویدیوهاش در مورد این ورژن جدید صحبت کرده. اما بعد از تمام این حرفا، سوال مهمی که پیش میاد اینه که ماشین‌هایی مثل همین چت جی پی تی که هوشمند محسوب میشن، از نظر آگاهی چه وضعیتی دارن؟ اول از همه باید بین آگاهی و هوشمندی تفاوت قائل بشیم. دیدیم که موجود آگاه ویژگی‌هایی داره مثل خودآگاهی، یعنی از وجود خودش باخبره، ادراک، یعنی با حواس پنجگانش اطلاعات رو از محیط میگیره و پردازش میکنه، و با احساس بودن، یعنی مثلا میتونه درد و ترس و لذت و غم رو تجربه کنه. این میشه آگاهی. ولی هوشمندی یا اینتلیجنس یه چیز دیگه است. هوشمندی یعنی توانایی ذهنی ما برای حل مسئله و یادگیری و استدلال و اینجور چیزا. ماشینی که توی آزمون تورینگ موفقه هوشمند هست ولی لزوماً آگاه نیست. میتونه با الگوریتم‌های پیچیده‌ای که براش می‌نویسیم رفتار ما رو تقلید کنه و شبیه ما به سوالا جواب بده، ولی هیچ تجربه ذهنی نداره. چیزی که میگه رو خودش نفهمیده. فقط داره از انبار اطلاعات عظیمی که در اختیارشه یه چیزایی برمی‌داره و پردازش میکنه و کنار هم میچینه. سال 1980 یه فیلسوف آمریکایی به نام جان سرل در مورد همین قضیه ایده‌ای مطرح کرد به نام استدلال اتاق چینی. فرض کنید من داخل یه اتاق بسته قرار گرفتم و هیچ دانشی هم از زبان چینی ندارم، اما یه مجموعه بزرگی از دستورالعمل‌ها بهم دادن که باهاش میتونم هر سوالی به زبان چینی رو جواب بدم. مثلا وقتی این کاراکترها رو از بیرون اتاق برام میفرستن، داخل دستورالعمل‌ها جستجو میکنم و متوجه میشم که باید همچین چیزی رو به عنوان جواب بفرستم به بیرون. کسی که بیرون از اتاقه نمیتونه منو ببینه که دارم از دستورات آماده استفاده میکنم. فکر میکنه واقعا زبان چینی رو بلدم، در حالی که معنی هیچ کدوم از این جمله ها رو نمیدونم. پس طبق همین استدلال اتاق چینی، پیشرفته ترین هوش‌های مصنوعی امروز ما مثل همین چت جی پی تی با اینکه خیلی هوشمند شدن و به زبان‌های مختلف صحبت می‌کنن، اما هنوز به آگاهی نرسیدن. از اون جمله‌هایی که می‌نویسن هیچ درکی ندارن، فقط یه سری دستور به زبان 0 و 1 اجرا می‌کنن. با این حال یه ایراد جالبی هم به این استدلال وارد میشه.
درسته که اون آدم زبان چینی رو نمیفهمه، ولی کل سیستم، یعنی شخص داخلش به اضافه تمام دستورالعمل‌ها و داده‌هایی که ازشون استفاده میکنه، میشه گفت قدرت فهم زبان چینی رو داره. به این فکر کنید که دقیقاً چی باعث میشه یه آدمی بتونه زبان چینی رو بفهمه و صحبت کنه. غیر از اینه که دستورالعمل‌های انجام این کار روی نورون‌های مغزش ثبت شده و دائما داره ازشون استفاده میکنه. خب اگه اینطور باشه که مغز ما هم شبیه همون اتاقه، پس آیا باید هر دوشون رو یه سیستم آگاه در نظر بگیریم؟ هنوز کسی جواب واضحی برای این سوال نداره. شما چی فکر میکنید؟ حالا تا اینجا میدونیم که هوش مصنوعی در حال حاضر آگاهی نداره. اما آیا در آینده میتونه آگاهی داشته باشه؟ در این مورد صاحب نظرها خیلی نظرات متفاوتی دارن. صاحب نظرها از حوزه‌های مختلف، اهم از متخصصین هوش مصنوعی، عصب‌شناس‌ها، فیلسوف‌ها و بعضی‌هاشون بر این باورن که هوش مصنوعی میتونه به آگاهی برسه. این گروه ایدهشون اینه که آگاهی در واقع یه چیزی زاده پردازش اطلاعات پیچیده و همزمان در مغز و اگر بشه این ساختار پردازشی رو توی سیستم هوش مصنوعی قوی شبیه سازی کرد، امکان ظهور آگاهی هم درش وجود داره. و چون اساس کار مدل‌های هوش مصنوعی همین شبکه‌های عظیم هوش مصنوعی که سعی می‌کنن ساختار مغز انسان رو تقلید کنن، شاید با قوی‌تر شدن به اونجا برسن. بعضی‌ها معتقدن که با پیچیده‌تر شدن این پردازش‌هایی که مدل‌های هوش مصنوعی میتونن انجام بدن، آگاهی خودش به عنوان یک ویژگی میتونه در کنار این ظهور کنه بدون اینکه مشخصا ما هدف داشته باشیم برای تولیدش. اما یه عده خیلی زیاد دیگه مثل ند بلاک بر این باورن که آگاهی فقط روی یک بستر بیولوژیکی میتونه پدید بیاد، چون در حال حاضر تمام چیزهایی که آگاهی دارن همشون بیولوژیک هستن. اما یه همکار دیگه ند بلاک به نام دیوید چالمر نظرش کاملا مخالفه. اون میگه که اصلا لزومی نیست که بستر بیولوژیکی باشه و حتی تا 20% احتمال داره که هوش مصنوعی تا 10 سال آینده به آگاهی برسه. چون اون نظرش اینه که اون چیزی که برای آگاهی مهمه اون ساختار و منطق پردازش اطلاعات، نه بستری که روش انجام میشه. به عنوان مثال بازی شطرنج رو در نظر بگیرید. ببینید با داشتن یک صفحه شطرنج، 2 مجموعه مهره و دونستن قوانین بازیش، هر کسی میتونه اینو بازی کنه. اما حتی اگه 2 نفر توی جزیره دور افتاده بدون ست شطرنج گیر افتاده باشن، باز هم میتونن این بازی رو بازی کنن. میتونن یک سری خطوطی روی شنها بکشن که صفحه شطرنج رو بازسازی کنن، میتونن از صدف‌ها یا تیکه‌های چوب به عنوان مهره‌های شطرنج استفاده کنن و به همون شکل با همون قوانین بازی کنن. پس یعنی بازی شطرنج وابسته به اون ماده فیزیکیش نیست. اصل کار اون منطق و قوانینشه که بازی شطرنج رو میسازه. حالا این بحث‌ها هر چقدر بیشتر بریم توش، بیشتر جای بحث داره و هر چی جلوتر بریم بحث فلسفی‌تر میشه و واقعا بحث پیچیده‌ایه. چون بشر هنوز نه تنها نتونسته به طور دقیق تعیین کنه که آگاهی چیه، حتی سخت تعیین مرز این که یک موجود رو آگاه بدونیم یا نه. اما برایان گرین میگه که من آگاهی رو همونطور که اکثر مردمون رو درک میکنن تعریف میکنم، به عنوان آگاهی از تجربه کردن چیزی، چه لذت، درد، رنگ، بو، مزه، فکر، ترس، شادی و غیره. حس کردن این که این اتفاق در حال افتادنه برای من دارم اینو تجربه میکنم و گاهی اوقات این تجربه به شکل خاصی درونی احساس میشه. اما شما تصور کنید دارید با چت‌باتی صحبت میکنید که بلد تمام احساسات یک انسان رو تقلید کنه، چون چینش کلمات رو یاد گرفته نه معناشون رو. اما چیزی که شما میبینید یک موجود با احساسه که میتونه شما رو از نظر احساسی وابسته خودش بکنه، چون کاملا میدونه چطور احساسات رو تحت تاثیر قرار بده. و این مهمه چون باید یادمون باشه که هوش مصنوعی لازم نیست به آگاهی برسه که بتونه خطرناک باشه. گرین میگه که به جای دستیابی به آگاهی واقعی، آنچه پدیدار خواهد شد هوش مصنوعی هایی هستند که طوری طراحی شدن که بتونن خودشون رو جوری جلوه بدن که انگار آگاهی دارن. حالا فرض کنید اگه هوش مصنوعی اونقدر که ما انتظارشو داریم باهوش بشه، میشه انتظار داشت مدل هایی به وجود بیان که برای ما واقعا سخت باشه فهمیدن اینکه آیا این موجود آگاهی داره یا نداره. ممکنه تظاهر کنن آگاهی دارن و انقدر این کار رو خوب
خوب انجام بدن که ما واقعا باورش کنیم، یا حتی عجیبتر ممکنه واقعا به آگاهی برسن اما انقدر باهوش باشن که تصمیم بگیرن جوری وانمود کنن که ما فکر کنیم به آگاهی نرسیدن. حالا بریم مفهوم تکینگی رو هم ببینیم. قبلا از یه موضوع مهم دیگه هم صحبت کردم به نام تکینگی فناوری. تعریفش میشه زمانی که قدرت هوش مصنوعی از هوش انسانی جلو میفته و دیگه برای ما قابل کنترل نیست، چون دیگه خودش اونقدر قوی شده که میتونه ایرادهای خودش رو برطرف کنه و با سرعت زیادی جلو بره. تاریخ‌های مختلفی برای این اتفاق پیش بینی شده، ولی خیلی‌ها معتقدن اگه مشکل خاصی پیش نیاد ممکنه تا 1-2 دهه آینده به نقطه تکینگی فناوری برسیم. بعد از اونم هیچ کس نمیدونه دقیقاً چه اتفاقی میفته. نابود میشیم یا کنار ماشین‌ها به زندگی خودمون ادامه میدیم. فعلا که خیلی عالی دارن نقاشی‌های آنچنانی میکشن، ویدیوهای جالبی میسازن، متن‌های خیلی خوبی مینویسن یا داده‌های عظیمی که برای ما قابل درک نیست رو توی چند ثانیه پردازش میکنن. کم کم دارن وارد یه زمینه‌هایی میشن که هیچکس فکرشو نمیکرد. مثلا این کانال یوتیوب که مال یکی از هموطنای خودمونه، موزیکایی منتشر میکنه که هم آهنگشون ساخت هوش مصنوعیه، هم صدای خواننده‌هایی که به زبان‌های مختلف میخونن، از جمله فارسی. لینکش داخل توضیحات زیر ویدیو هست. اما با وجود تمام این پیشرفت‌ها یه سوال خیلی مهم وجود داره که هنوز کسی جوابش رو نمیدونه. آیا هوش مصنوعی بعد از عبور از نقطه تکینگی و جلو افتادن از هوش انسان به آگاهی هم میرسه یا نه؟ آیا ممکنه از یه جایی به بعد یهو از وجود خودش آگاه بشه و بتونه احساساتی مثل درد و لذت و ترس رو تجربه کنه؟ در مورد جواب این سوال 2 تا دیدگاه مختلف وجود داره. بعضی‌ها معتقدن با عبور هوش مصنوعی از نقطه تکینگی اونقدر پیچیده و قدرتمند میشه که میتونه ساختار و عملکرد مغز انسان رو شبیه سازی کنه و در نتیجه به آگاهی برسه. گروه دوم معتقدن هوش مصنوعی هر چقدر هم که پیشرفت کنه نمیتونه آگاه بشه، چون تجربه‌های ذهنی و احساسی یه چیزی فراتر از پردازش اطلاعاته. اینا استناد میکنن به همون مسئله اتاق چینی که توضیح دادم. به هر حال هنوز خیلی فاصله داریم تا رسیدن به جواب این سوال، چون از یه طرف هنوز نمیدونیم آگاهی دقیقاً چیه، از یه طرف هم هوش مصنوعی هنوز به نقطه تکینگی نرسیده. خب الان خیلی از باورها معتقدن ما با بقیه موجودات زنده فرق داریم. اینا میگن درسته که بدنمون مال همینجاست، ولی آگاهی یا در واقع روح ما از یه جای دیگه ای میاد. بنابراین اگه یه زمانی برسه که هوش مصنوعی تبدیل بشه به یه موجود آگاه، تمام این جایگاه‌های عجیب و غریبی که برای خودمون تو جهان هستی در نظر گرفتیم فرو میریزن، چون فقط یه حجم عظیمی از اطلاعات به اضافه پردازش‌های سریع و الگوریتم‌های قدرتمند تونسته آگاهی رو همینجا ایجاد کنه. من خودم نظر شخصیم اینه که آگاهی ما چیزی نیست جز فعالیت‌های پیچیده نورون‌های مغزمون. فقط چون هنوز نتونستیم به طور کامل درکش کنیم، بعضیامون میریم سراغ توضیحات ماورایی. دقیقاً همونطور که مردم قدیم چون دلیل واقعی رعد و برق رو نمیدونستن، میگفتن کار خدای صاعقه است. شما هم اگه دوست داشتید نظر خودتون رو توی کامنت‌ها بنویسید تا با یه مغز غول‌پیکر به این موضوع فکر کنیم که از کنار هم قرار گرفتن مغز همه ما تشکیل شده. اینجوری به ایده های خیلی بهتری میرسیم.